سرخط خبرها. خروجی در جاده هایی که اعلام میشه کنترل میشن مردم از لحاظ تب و با وسایل تصمیم به تب سنجی در جاده های ایران. مقام های ایران میگویند اوضاع مشهد بحرانی است. تشدید اقدامات کنترلی در اروپا برای مهار کرونا، ارتش اسپانیا به میدان آمد. مردم افغانستان نگران احتکار کالا، آمار رسمی مبتلایان کرونا به 21 نفر رسید. و اولین رویارویی مستقیم برنی سندرز و جو بایدن، رقابت انتخاباتی دموکرات ها زیر سایه کرونا جریان دارد. سلام، خوش اومدید به یک بخش خبری دیگه از تلویزیون فارسی بی بی سی. رئیس جمهوری ایران میگوید از فردا مسافران در خروجی بعضی از جاده ها تب سنجی میشوند. او بار دیگر از مردم خواسته در خانه بمانند و از سفرهای غیر ضروری خودداری کنند. در همین حال مقام ها گفتند که وضع شهر مشهد بحرانی است و مردم نباید به آنجا سفر کنند. طبق آمار وزارت بهداشت، از دیروز در ایران بیش از 1000 مورد جدید ابتلا به کرونا ثبت شده و نزدیک به 130 نفر جانشان را از دست دادند. باران عباسی گزارش می‌دهد. بعد از شما پوزش بخوام، همونطور که دیدید گزارش صدا نداشت، اما در بخش‌های بعدی حتما این گزارش رو پخش خواهیم کرد. اما اینجا در استودیو با من دکتر مازیار صدری هست، فوق تخصص مراقبت‌های ویژه. آقای صدری، کشورهای مختلفی الان استراتژی‌های متفاوتی رو با هم دارن اعمال می‌کنن، حتی در همین اروپا هم می‌بینیم، چه بگذاریم که مثلا در ایران هم سیاست کاملا متفاوتی در جریان هست. مبنای علمی این استراتژی ها چیه؟ با سلام خدمت شما، من فکر میکنم وقتی که با یک همگیری ما مواجه هستیم بایستی متغیرهای خاصی رو در نظر بگیریم که چه تعداد، اول اینکه چه تعداد بیمار ما ممکنه داشته باشیم، دوم اینکه چه زمانی این بیماری طول خواهد کشید، و سوم اینکه چقدر توان مقابله با. آقای دکتر معذرت میخوام، ظاهرا میکروفون شما اشکالی داره، اجازه بدید بریم یه گزارش ببینیم، برمیگردیم دوباره به شما. با شیوع کرونا در سراسر جهان، اقدامات کنترلی کم سابقه ای در پیش گرفته شده، از جمله در اروپا که حالا به کانون انتشار این ویروس تبدیل شده. کرونا تا به حال در بیش از 150 کشور مشاهده شده و شماره مبتلایانی که شناسایی شدند به حدود 175 هزار نفر رسیده. البته حدود نیمی از اونها بهبود یافتند و از بیمارستان مرخص شدند. همچنین تا به حال نزدیک به 6700 نفر از مبتلایان جان باختند. بحران کرونا همچنان باعث نگرانی از رکود اقتصادی شده. با هم گزارشی ببینیم. حالا دیگر ویروس کرونا به 4 گوشه جهان رسیده، یا دقیق تر تا صبح دوشنبه 158 کشور و سرزمین با این ویروس روبرو شدند. در این مرحله بیشتر مناطقی که گسترش کرونا در آنها تایید نشده کشورهایی با شرایط ویژه هستند، مانند سوریه، لیبی و سومالی که جنگ داخلی دارند، یا چاد، مالی و نیجر که بسیار فقیر هستند. این احتمال مطرح است که کرونا در این مناطق هم شایع است، فقط شناسایی نشده. کار به جای رسیده که حالا چین، یعنی مبدا ویروس، هم از شیوع آن بیرون مرزهای خود نگران است. برای ما ورود اپیدمی از خارج از کشور به چالش اصلی برای کنترل اپیدمی در داخل تبدیل شده. در حال حاضر تدابیر دولت‌های مختلف در جهان برای کنترل این بیماری متفاوت است. هر کس روش خودش را دارد و هر دولتی میگوید که راه بهتری را انتخاب کرده.
اینجا اسپانیاست، مادرید، جایی که پلیس جلوی تک تک شهروندانی را که در خیابان دیده می‌شوند می‌گیرد. حتی ارتش هم به خیابان آمده. بعد از ایتالیا، اسپانیا دومین کشور اروپایی است که بیشترین تعداد مبتلایان به کرونا در آن دیده شدند، بیش از 7000 نفر. در این کشور وضعیت اضطراری اعلام شده و دولت از مردم خواسته که جز در موارد ضروری مانند خرید غذا و دارو از خانه خارج نشوند. در بریتانیا دولت به بی‌عملی متهم شده و کار به جای رسیده که در روز دوشنبه عده‌ای اینچنین در ورودی خیابان داونینگ اعتراض خود را نشان دادند. بر روی این پلاکارد نوشته شده سیستم را متوقف کنید. اشاره‌ای به تصمیم‌های دولت که بر اساس استدلال منتقدان با انگیزه‌های اقتصادی گرفته می‌شود. اما تصاویری که بیش از هر چیز شهروندان بریتانیا و برخی دیگر کشورهای اروپایی را نگران کرده این وضعیت است. قفسه‌های خالی سوپرمارکت‌های بزرگ. ویدیویی از این دست که در بسیاری از کشورها منتشر شده نشانه هجوم برخی شهروندان برای خرید و انبار کردن مواد غذایی و اقلام دیگر برای روز مبادا است. دیدن تصاویری شبیه به این یکی از دلایل گسترش این نگرانی هاست. اینجا خیابان شانزلیزه در آستانه بهار چنین خلوت و خالی از توریست برای بسیاری از شهروندان یک زنگ خطر است و نشانه از اینکه وضعیتی غیر عادی شکل گرفته. در فرانسه نیز تعداد مبتلایان از مرز 5000 نفر عبور کرده و شیوع کرونا سرعت گرفته. و در اینجا همسایه مهم فرانسه یعنی آلمان، نگرانی ها از شیوع ویروس کرونا موجب شده تا پلیس به کنترل مرزهایی روی آورد که سالها بود رنگ معمور را به خود ندیده بودند. هنوز ممنوعیتی برای ورود به آلمان وجود ندارد، اما این ماموران پلیس برخلاف پیماننامه شنگن اختیارات قابل توجهی برای جلوگیری از ورود شهروندان کشورهای دیگر دارند. کشورهایی مانند چک در این میان پا را از این هم فراتر گذاشتند. این کشور به مدت 90 روز هر گونه ورود و خروج خارجی ها را ممنوع کرده و تنها کسانی که اجازه اقامت در این کشور دارند می توانند در 3 ماه پیش رو وارد چک شوند. کرونا بیماری دشواری است که میلیون‌ها نفر را در سراسر جهان تحت تأثیر قرار داده. البته بخش مهم آن برای بسیاری ماندن در خانه است. اتفاقی که می‌تواند حوصله سربر و کلافه کننده باشد. ایتالیایی‌ها با آواز خواندن و پخش موسیقی این وضعیت را برای خودشان تحمل پذیرتر کردند. و حالا رقصنده‌های باله در این کشور با انتشار این ویدیوها هم خود را آماده نگه می‌دارند و هم برای بسیاری در کشورشان و نقاط مختلف جهان الهام بخش هستند. دکتر مازیار صدری، فوق تخصص مراقبت‌های ویژه، همچنان اینجا با ما هست با عرض پوزش از اشکالی که پیش اومد پیشتر. اما سوال این بود که کشورهای مختلف استراتژی‌های متفاوتی رو به کار بستند. این تفاوت‌ها از کجا میاد؟ حضورتون عرض می‌کردم مبنای عملکرد دولت‌ها بایستی بر اساس یک سری اصول علمی و ظرفیت‌هایی باشه که اونها دارند. متغیرهایی که تو این زمینه بایستی در نظر گرفت این که چه تعداد بیمار رو ممکنه باش مواجه باشیم، در طی چه زمانی و چه سیستمی ما داریم و تا چه حدی میتونیم با این مقابله بکنیم. من یه نموداری هست که اگر امکانش باشه نمیدونم روی تلویزیون نشون داده بشه، این نمودار میتونم یه توضیحات مختصری در مورد اون بدم تا اینکه دوستان بتونن بیشتر به قول معروف با این مسئله برخورد داشته باشن. نمودار رو نشون میدن دوستان. بله، ما اگر که در نظر بگیریم در یک نموداری زمانی که تا اون زمان ما بیماران رو خواهیم دید و در یک محور دیگه از اون نمودار تعداد بیماران رو که خواهیم دید، اگر ما هیچ کاری نکنیم برای جلوگیری و محدود کردن بیماری، مواجه خواهیم شد با تعداد زیادی از بیماران که این بیماران یک دفعه مراجعه میکنن به مرکز بهداشتی درمانی و ما توانایی پاسخگویی به اونها رو نداریم و در نتیجه خواهیم دید که مرگ و میر بسیار بالایی رو مواجه خواهیم بود باش. اگر که حتی آماری که توی مقاله‌های مختلف علمی چاپ شده از چین رو نگاه بکنید، مرگ و میر بیماری در بله این نمودار الان ملاحظه می‌فرمایید دوستان، در محور عمودیش همونجوری که ملاحظه می‌فرمایید تعداد موارد بیماری هست و محور افقیش
اون زمانی است که ما مواجه هستیم باش. خط نقطه چینی رو که دوستان در وسط می‌بینید، این خط نقطه چین ظرفیت یک سیستم بهداشتی است. اگر که به قسمت قرمز نمودار توجه بفرمایید، اون وقتی است که ما اقدامات لازم رو انجام ندیم، می‌بینیم که تعداد بیمارانی که به مراجع درمانی مراجعه می‌کنند از ظرفیت ما بیشتر هست و چون نمیتونیم خوب رسیدگی بکنیم، در نتیجه مرگ و میر بسیار زیادی خواهیم داشت. چیزی است که ما در مقاله‌های چاپ شده دیدیم که ووهان، خود شهر ووهان، مرگ و میر بسیار بیشتری داشت از بقیه جاهای چین. اگر قسمت دوم نمودار رو نگاه کنید، اگر که ما بتونیم کنترل بکنیم روش‌های انتقال بیماری رو، می‌بینید که این تعداد مریض در زمان طولانی‌تری مراجعه می‌کنن و به اون حد ظرفیت به قول معروف درمانی ما نمی‌رسن. بنابراین ما می‌تونیم از همه اونها مراقبت بکنیم و از این لحاظ می‌تونیم مطمئن باشیم که مرگ و میر پایینی خواهیم داشت. بنابراین آیا فکر میکنید که یعنی دولت‌ها استراتژیشون رو بر همین اساس می‌ریزن؟ پس اگر بر این اساس، چرا متفاوت هست؟ بعضی قرنطینه می‌کنن، بعضی قرنطینه نمی‌کنن. ما با برخوردهای مختلف مواجه بودیم توی این مدت. من خودم همیشه عرض کردم توی موارد مختلف و پیشین هم، ما باید از تجربه های خوب یاد بگیریم. دیدیم که در شرق آسیا دولت چین که خب یه دولت بسیار مستبدی است، دیدیم که اگر یه بررسی کوتاهی داشته باشیم، اونها یک بیماری جدیدی که تا به حال در دنیا وجود نداشته رو بعد از ابتلای 27 نفر و بدون اینکه هیچ مرگ و میری داشته به سازمان جهانی بهداشت اعلام کردن. یعنی ببینید، من سرعت عمل رو دارم عرض می‌کنم، بعد از 10 روز از شیوع بیماری، بیمارستان 1000 تخت خوابی مخصوص این بیماران درست کردن در چین. و همونطور که الان می‌بینیم با حدود 56 میلیون نفر رو اینها قرنطینه کردن و تونستن بیماری رو به این نحوی کنترل کنن که الان چین اصلا جز کارنهای بیماری شناخته نمی‌شن. چنان یه تعدادی خب از کشورها این عملکرد رو داشتن که به صورت اجبار همه رو مجبور کردن که در خانه بمانن، قرنطینه کردن و این کار رو کردن. یه نوع برخورد دیگه ببینید، شبیه به اون ولی یه مقداری دموکراتیک تر، شاید در کره جنوبی بود که کره جنوبی ملاحظه می‌فرمایید که اونها سیستم هایی رو داشتن که حتی مردم با ماشین خودشون می اومدن داخل یه جاهایی و اونجا تست می شدن و می رفتن خونه هاشون، قرنطینه می شدن تا موقعی که جواب تستشون بیاد. و دیدیم که اون بسیار موفق عمل کرد. اونها موارد بسیار بسیار تست متعدد داشتن، بسیار بیش از روزی 10,000 تست انجام می دادن و تونستن تقریبا بیماری رو کنترل کنن. آماری که الان هست می بینید، تعداد موارد جدیدشون بسیار کمتر از تعداد مواردی است که از بیمارستان مرخص میشه. و یه جاهایی هم می‌بینیم که اصلا شاید به این مسائل، اصلا به هیچ کدوم از این مسائل ظرفیت خودشون توجه زیادی نکردن. ما اگر برگردیم به اون نموداری که خدمتتون عرض کردم، در یک کشوری مثل ایران یا در کشوری مثل بریتانیا، ما باید بیایم ببینیم که چه در رابطه با اون عملکرد خودمون طبق اون نمودار چه ظرفیتی داریم و چه تعداد بیمار رو میتونیم پذیرا باشیم. ما فکر میکنم مثلا اگر من بخوام عملکرد بریتانیا رو بگم، ما آی سی یو های بسیار مجهز و بسیار بسیار پیشرفته داریم، ولی من فکر نمیکنم ظرفیت بسیار زیادی داشته باشیم و تخت خالی نده. بله بله، من فکر میکنم که با عملکردی که الان داریم در دولت بریتانیا که خیلی به طور خیلی قدرتمند اومده گفته که ما میتونیم مقابله بکنیم و سعی میکنیم که اون قسمت ایمنی که زیر اون ظرفیت هست رو بهش برسیم، فکر میکنم یه ذره ممکنه که واقع بینانه نباشه و ما دچار مشکل بشیم. و حالا در کشورهایی مثل کشور ما، من چندان ندیدم که هیچ کدوم از این مسائل در نظر گرفته بشه. ما یعنی نه به قول معروف تعداد مبتلایان به طور واقعی نگرستیم از اول و نه به سطحی که میتونیم به اونها درمان بکنیم. اگر که حالا یه بازگشت کوتاهی داشته باشیم
دیدیم مثلا ایتالیا به محضی که دوچار مشکل شد شروع کرد همون عملکرد چین و بقیه کشورها رو انجام دادن، شروع کرد به انجام دادنش. دیدیم که تمام کشور رو قرنطینه کرده و اومده سعی کرده که بیماری رو محدود بکنه، یعنی برگشته به اون تجربه‌ای که شرق آسیا داشته. من قویا توصیه میکنم به دوستان و همکاران عزیزم که در ایران در این کار به قول معروف هستن به این تجربه شرق آسیا حتما نگاه کنن. سنگاپور 243 تا مورد گزارش شده داره و هیچ مرگ و میری نداشته، برای اینکه تونسته کاملا در حد ظرفیت با این مسئله برخورد بکنه و این برای همه ما درسی است که باز خیلی بهش توجه کنیم. حالا کارشناسایی که ما باهاشون صحبت می‌کنیم برخی معتقدن که بعد از اینکه اون قرنطینه در مثلا همون ووهان چین بشکنه، اینکه بعد از اون دوباره چه اتفاقی بیفته کسی نمی‌دونه، چون یک شرایطی است که ناآگاهیم نسبت بهش. و در مورد و مقاله‌های جدیدی هم بیرون میاد در مورد این که به هر حال این ویروس رو بیشتر دارن محققان میشناسن، در مورد این که این ویروس چقدر در روی سطوح میتونه زنده بمونه، آیا مسئله مقاله جدیدی داریم؟ بله، حدوداً از شرط حضورتون که حدود 3-4 روز قبل یه مقاله است که در هنوز چاپ نشده، به زودی خواهد اومد. من مقاله رو دیدم، بررسی‌هایی که کردن که از نظر اینکه ویروس چقدر باقی میمونه توی آیروسول، یعنی مایعات یا قطرات تنفسی ناشی از عطسه یا سرفه، دیده شده که ویروس تا حدود 3 ساعت باقی میمونه، یعنی اگر جایی کسی که مبتلا باشه عطسه یا سرفه بکنه تا 3 ساعت میتونه ویروس وجود داشته باشه. دیدن که توی روی پلاستیک یا استیل حدود حتی تا 2-3 روز دیده شده و روی مقوا تا 24 ساعت. البته نیمه عمرش، یعنی مقداری که مدتی که 50% ویروس باقی خواهد مون، کمتره، مثلا برای پلاستیک 13-14 ساعت به همین ترتیب. ولی این آماری که اول گفتم تقریبا آماری است که ما بهش دست پیدا کردیم. ممنونم از وقتتون آقای سعدی. دکتر مازیار سعدی، فوق تخصص مراقبت‌های ویژه اینجا. خواهش میکنم. در افغانستان 5 نفر دیگر مبتلا به کرونا شناسایی شدند. با این حساب آمار رسمی مبتلایان در این کشور به 21 نفر رسیده. دولت افغانستان به تازگی کمیته ویژه‌ای از مسئولان دولتی برای مقابله با شیوع کرونا تشکیل داده، اما مردم همچنان نگران گسترش این ویروس و احتکار در بازارند. مروه امینی، معاون سخنگوی وزارت امور داخلی افغانستان از کابل با ما هست. خانم امینی، بسیاری معتقدند که کاری که دولت کرده عملاً به نوعی پنهانکاری داره میکنه در مورد آمار درست و دقیق مبتلایان، چون میگن که خب نمیشه که در افغانستان تعداد مبتلایان اینقدر کم باشه. تشکر. سلام به شما و تمام بیننده های ما. کمیته حکومتی که در مورد مبارزه علیه ویروس کرونا امروز دایر شد، ما تمام ادارات حکومتی وظایفی که به اونا برمیگشت را مسئولیت چه گرفتن. تعداد کسایی که به کرونا دچار هستند را وزارت صحت افغانستان خدمت تمام همکارای ما ارائه خود کردن. موضوعی که برمیگرده به وزارت امور داخله و همکارای ما در مرکز و ولایات و به نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان ای است که ما جلوگیری بکنیم از تجمع افراد و بدیل راه بدیل برای ارائه خدمات خود پیدا بکنیم در ادارات مثل پاسپورت ما، تذکره و سایر موارد دیگر، و همچنان جلوگیری بکنیم از تجمع افراد در سالن‌های عروسی، فاتحه خانه، حمام‌ها، جیم‌ها و سایر مواردی که برمیگرده به وزارت امور داخله. و بیشتر از همه وزارت امور داخله در مورد احتکار چه کاری کرده؟ الان نگرانی‌هایی هم وجود داره که اقلام ضروری رو مردم نتونن پیدا بکنن. در وضعیت حساس قرار داریم. یک تعداد از فروشنده‌های مواد اولیه، مواد ارتزاقی و مواد مصرفی از همه وضعیت استفاده کرده و مواد را به بهای بلندتر به هموطنان ما به فروش می‌رسانند. وزارت امور داخله به تمام منسوبین خود در سراسر افغانستان هدایت داده که شما به شکل بسیار کامل و دوامدار نظارت خود را می‌داشته باشین از تمامی دکاندارا و فروشنده‌های این مواد، که اگر مواد را از قیمت عادیش به بهای بلندتر برای هموطنان ما میفروشند و باعث میشن که کود جزای افغانستان در این مورد بسیار صراحت داره. ما احتکار را در قانون تعریف شده داریم که شما اگر از وضعیت حساس استفاده میکنین و مواد را به بهای بلندتر به فروش میرسانین و باعث میشین که مواد اولیه
قابل دسترس برای امشهریای عادی افغانستان نباشه به جرم احتکار که باز مجازاتش در ماده 802 قانون جزای افغانستان حبس قصیر است و علاوه به او مصادره خود مواد که گرفته شده و برای مردم به فروش رسیده. این موارد را ما به شکل بسیار جدیش نظارت میکنیم و به او رسیدگی میکنیم. موضوعی که برمیگرده به هموطنهای خود مایی است که شما وقتی با این موضوع روبرو میشین و میبینین که مواد اولیه به قیمت بلندتر به فروش میرسه، به شماره 119 تماس بگیرید. تا این دم که ما با شما صحبت میکنم 90 شکایت از احتکار در سراسر افغانستان نزد شماره 119 ما ثبت شده که همکارای ما به او رسیدگی کرده به شکل بسیار جدی و قانونیش. ممنونم از وقت شما. مروه امینی، معاون سخنگوی وزارت امور داخلی افغانستان. در آمریکا رقابت دموکرات‌ها برای نامزدی این حزب در انتخابات ریاست جمهوری زیر سایه نگرانی از شیوع کرونا ادامه دارد. دیشب دو نفری که بخت بیشتری برای نامزدی این حزب دارند مناظره کردند، اما بدون حضور مخاطب. جو بایدن، معاون رئیس جمهوری پیشین آمریکا، در یک سو و برنی ساندرز، سناتور ایالت ورمانت، در سوی دیگر این مناظره قرار گرفتند. بخش عمده‌ای از حرف‌های این دو نامزد به شیوه مقابله با ویروس کرونا اختصاص داشت. از واشنگتن همکارم سام فرزانه به ما پیوسته. سام، همونطور که گفتیم ظاهرا این مناظره هم کلن به کرونا گذشت، همونطور که تمام بولتنهای خبری ما داره به اون میگذره. دقیقا همینطوره و این رو اصلا حتی میشه در خود مناظره شیوهی که انجام شد همین رو دید. این مناظره قرار بود در یکی از ایالتهایی باشه که فردا انتخابات مقدماتی دارن، ایالت آریزونا، اما تصمیم گرفتن که واقعا تو همین روزهای آخر که از اونجا منتقل بکنن این مناظره رو به شهر واشنگتن، پایتخت آمریکا، و بدون حضور تماشاگر. یعنی در واقع فقط این دو نفر روی صحنه بودن، سه نفر مجری هم بودند که سوالها رو میپرسیدن و همین. نه کسی بود که دست بزنه، نه کسی بود که هو بکشه، تشویق بکنه، و خیلی متفاوت بود با همه دهتای دیگه‌ای که مناظره داشتن دموکرات‌ها. و یه نکته جالبی هم که بود این بود که هم آقای ساندرز و آقای بایدن با هم دست ندادن، اولا با آرنج‌هاشون رو با هم زدن و بعد موقع فاصله شون از هم حدود 2 متر بود، همون توصیه‌ای که میشه برای اینکه در امان باشیم اگر کسی ویروس کرونا داره به ما منتقل نشه. ولی یه نکته جالب هم این بود که با اینکه دوتا نامزدها با هم از هم فاصله داشتن، اما مجریها در کنار هم نشسته بودن، انگار که مثلا ویروس فقط سراغ نامزدهای ریاست جمهوری میره، سراغ مجریها نمیره. اما به جز اون، درباره اینکه چطور دولت آقای ترامپ برخورد کرده با مسئله کرونا، با این همه گیری صحبت‌های زیادی شد. طبیعتاً هر دو خیلی منتقد بودن و می‌گفتن که دولت اون کاری رو که باید نکرد، رهبری نکرد ماجرا رو. اون زمانی که هنوز وقت داشت دولت آمریکا به موقع عمل نکرد، در جهان خودش رو حتی کنار کشید و آماده نبود. و حالا به خاطر همینه که حالا در حال اینه که تند و تند تصمیم‌هایی بگیره که بتونه عواقب حالا چه اقتصادی چه سلامت مردم اینها رو بتونه بهبود بده. و هر دو نفر انتقاد میکردن از این موضوع. خب آقای ساندرز که همیشه میگه که مدافع اینه که باید بیمه مجانی باشه برای مردم و خیلی طرفداری میکنه از شیوه هایی که مثلا بیمه های دولتی هستن، خب داشت میگفت که به هم فکر این روزها رو کرده. آقای بایدن که مقابل اون حالا به نوعی دیگری از بیمه برای مردم فکر میکنه، اما نه اینطور که مجانی و از طرف دولت برای همگان باشه، او هم میگفت که خب نگاه بکنید به وضعیت ایتالیا، با اینکه بیمه همگانی دارن ولی دچار یک همچین وضعیتی شدن. سعی میکردن بیشتر تو این مسائل با هم صحبت بکنن، اما از کرونا گذشته درباره مسائل دیگه هم صحبت کردن که شاید بتونم بگم مهمترینشون این بود که آقای بایدن قول داد که اگر به نامزدی حزبش انتخاب بشه، حتما یک زن رو برای معاونت خودش انتخاب خواهد کرد. ممنونم سام فرزانه. با یکی از بزرگترین مجموعه آثار اندی وارهول، هنرمند آمریکایی و غول هنر پاپ، در لندن به نمایش گذاشته شده. بسیاری از این آثار از گوشه و کنار دنیا از موزه ها و صاحبان خصوصی اونها به عاریت گرفته شده. در اولین نمایش بزرگ آثار او در لندن طی نزدیک به 20 سال کسان آجی به دیدن این نمایشگاه رفته.
بعضی از کارهای اندی وارهول در موزه تیت مدرن در لندن، نمایشی که هفته پیش افتتاح شد. نزدیک به 100 اثر از اندی وارهول اینجا در این نمایشگاه به نمایش گذاشته شده. نمایشگاهی که سازمان دادنش حدود 4 سال طول کشیده. این بزرگترین نمایشگاه آثار اندی وارهول هست در لندن طی 18 سال گذشته. اندی وارهول غول هنر پاپ هست. هنر برای مردم. این نقاشی است از خودش. می گفت می خواهد نقاشیاش را همه بپسندند، بدون آنکه زیاد درباره‌شان فکر کنند. می گفت آدمی است عمیقاً سطحی. این طرحی از لنین، طرحی از افراد مشهور با استفاده از روش سیلک سکرین یا چاپ سیلک، سبک مورد علاقه اوست. البته با رنگ‌های تند در چند نسخه متفاوت. طرحی از قوطی‌های سوپ کنسروی کمبل یا بطری‌های کوکاکولا از معروف‌ترین نقاشی‌های اوست. او می‌گفت نکته جالب درباره فرهنگ مصرفی آمریکا این است که اغلب ثروتمندترین اشخاص همان چیزی را استفاده می‌کنند که فقیرترین افراد، مثل کوکاکولا. او کسی بود که می‌خواست مردم عادی به هنرش دسترسی داشته باشند و اون رو بفهمند. می‌خواست هنری تولید کنه که همه بتونن با اون رابطه برقرار کنن. برای همین بود که چیزهایی رو مثل قوطی سوپ کمبل و بطری کوکاکولا نقاشی میکرد، مثل مرلین مونرو یا جک کندی، کاری که شاید دیگران نمیکردن. در سال 1965 اندی وارهول در اوج خلاقیتش تصمیم گرفت نقاشی رو کنار بگذارد و به ساخت فیلم و مجسمه سازی رو بیاورد. این یکی از کارهای او از آن هنگام، چیدمانی از بادکنک‌های نقره‌ای رنگ با گاز هلیوم. او می‌خواست در گالری تماشاگران با این چیدمان در ارتباط باشند. ابداعی در مجسمه‌سازی با کمترین دستمایه‌ها که او مد کرد. این نقاشی از میک جگر، خواننده گروه رولینگ استونز. او جلد 2 آلبوم این گروه را برای آنها طراحی کرد. اندی وارهول در اواخر دهه 1960 به فیلم هم رو آورد. فیلم های آوانگارد که همزمان بر چند دیوار به نمایش گذاشته شد. این بخشی در ارتباط با گروه ولوت آندرگراند. چیزی که خواننده گروه لورید از آن به شدت انتقاد کرد و گفت فیلمی است برای آدم های عجیب و غریب. اندی وارهول با ایران هم بیگانه نبود. به ایران سفر کرد و مهمان شاه و ملکه بود. و تصاویری هم از آنها نقاشی کرد و از اشرف خواهر شاه، اگرچه این نقاشی ها در این نمایشگاه به نمایش گذاشته نشده. کارهای اندی وارهول را کمتر کسی است که نپسندد. رنگ های تند و کپی های متفاوت از یک اثر با رنگ های مختلف و قشنگ حس بینایی را تحریک می کند. با سوژه های آشنا برای همه. کاسترونجی، گالری تیت مدرن، لندن. از سکست را درد نکنه، چند دقیقه از این ویروس نحس ما رو دور کرد. ما اینجا به پایان این بخش خبری رسیدیم، اما دعوت میکنم بیننده ویژه برنامه 37 درجه باشید که اون هم در مورد کرونا است.